اون از کجا در مورد عقد فهمیده؟ نمیدونم زنداداش کوچیک، اما الان زنداداش زرین تو سالونه. به نظر میرسه یه دعوایی بپا کنه. سر و صداش که همه سالن گرفته. شما فقط از اتاق بیرون نیاین، همینجا تو اتاق بمونید. من میرم ببینم چی کار میکنه. نمیدونم اون میخواد چی کار کنه. جواب سوال منو بده فرهاد. جواب رو برای سوال میدن. عقد من سوال نیست، بلکه سیلی به دهن اوناییه که آبرو و عزت تارا رو زیر سوال بردن و اونا رسوا کردن. برای تموم کردن رسوایی راههای دیگه یه بود. یکی دیگه هم میتونست باهاش ازدواج کنه، اما تو چرا؟ یه بار به من فکر نکردی؟ به ازدواج ما دوتا فکر نکردی؟ و خاله شما، من که خواهرزاده واقعیتونم. بازم برای من هوا آوردین؟ شما انتقام چه چیزی ازم گرفتید؟ من با این خیال اونجا نشستم که شما میاید قانعم میکنید، فرهانو میفرستید، اما شما با اون زن افریته. مراقب حرف زدنت باش. اون هم سر منه دیگه، عزت این خونه است. برای اون یک کلمه یا یک حرف نمیتونم تحمل کنم. اون اگه عزته پس من چیم؟ تو این خونه اگه یه چیزی تکرار بشه یا ازش خسته بشی باید یکی دیگر رو بیاری؟ احساسات من، غرور من هیچ ارزشی پیش تو نداره؟ فقط یه بار به من فکر میکردی قبل از اینکه این کارو بکنی؟ یعنی هیچ وقت دوستم نداشتی؟ دوستت داشتم، واسه همین هر اشتباه تو رو نه تنها تحمل کردم بلکه از همه پنهون کردم. دوستت داشتم، با وجود اینکه همیشه اشتباه از تو بود بازم می اومدم و راضیت می کردم. من تو رو خیلی دوستت داشتم، اما الان موضوع دیگه دوست داشتن نیست، بلکه شرایطیه که خودت به وجود آوردی. من فقط به خاطر ترسای تو مجبور شدم قدم بردارم. هر دو تو دروغ میگید، شرایطو بهونه میکنید و منو گول میزنید. من این تصمیمو قبول ندارم، حتی این ازدواج هم قبول ندارم. با قبول نکردن تو واقعیت عوض نمیشه زرین. دیگه تارا با فرهان ازدواج کرده و الان این دوتا زن و شوهرن. دیگه برای موندن تارا توی این خونه تو که هیچی، حتی کس دیگه ای هم نمیتونه اعتراض کنه. من نمیذارم توی این خونه بمونه، نمیذارم بمونه. زرین، تو فرهان منو ازم گرفتی، از بلایی که میترسیدم بالاخره سرم آوردی. زنداداش زرین، من نمیخواستم عقد کنم، اما اگر الان دیگه ولش کن تارا. من الان تو رو خیلی خوب میشناسم. برای من دیگه هیچی نموند، اما نمیذارم تو هم چیزی پیش تو بمونه تارا. من اینو میکشمش. برو اونو کنترل کن، یه حماقتی ازش سر نزنه. یه وقت تارا رو تو برو کنترلش کن، باهاش حرف بزن. ازتون عذرخواهی میکنم اما میتونید برید. زنداداش زرین، همین الان ارسلانو بدیرش به من. زرین، فرهان اگه یه قدم نزدیکم بیای اینو میندازمش پایین. ببین زرین، لطفاً ارسلانو به تارا بده. هرچی عصبانی سر من خالی کن. بیا با هم حرف بزنیم. لطفاً ارسلانو دیگه بده. چیزی باقی نمونده فرهان. این زن و این بچه تو رو از من دزدیدن فرهان. من فکر میکردم وقتی تارا ازدواج کنه من خودم این بچه رو میگیرم. من اینو بهتر از تارا بزرگش میکنم. ارسلانو بده من بچه رو. مادرینو با خودتون ببرین. به همین دلیل باهاتون مخالفت میکردم. من میدونستم که زنداداش زرین هیچ وقت این ازدواج قبول نمیکنه. خب الان دیدید. اگه ارسلان چیزیش میشد چی؟ خدا نکنه ارسلانمون هیچ چیش نمیشه عزیزم.
زرین احساساتیه، حالا به مرور زمان آروم میشه. فرهان هست، اون باهاش حرف میزنه. ببین زرین، آره اتفاقی که افتاده اون بچه چه تقصیری داشت که تو میخواستی بکشیش؟ اینقدر متنفری؟ تو اینقدر متنفری از سارا و بچهش؟ آره من ازشون متنفرم. چرا متنفر نباشم؟ اونو بچهش تو رو از من دزدیدن فرهان. اون زن زندگیمو خراب کرد. پس چطور میتونم بذارم زندگی خوبی داشته باشه؟ تو نمیتونی زندگی تارا رو خراب کنی، چون دیگه اینجا نمیمونی. داری منو از خونه بیرون میکنی؟ آره دارم بیرونت میکنم. تو وقتی عقلت سر جاش نیامده من نمیتونم ریسک کنم و بذارم اینجا بمونی. تو از این خونه میری. هر سران از جونم هم بیشتر برام عزیزه. درسته. پس با عزیزات اینجا زندگی کن. وقتی من تو این خونه و توی زندگیت هیچ ارزشی ندارم، پس الکی اینجا بمونم چی کار کنم؟